به تمامی دوستان، برادران، خواهران، مهمانان، کسایی که منو نمی‌شناسن. من 2 هفته بود مریض بودم و حالم خیلی بد بود. یه رفیق داریم مجید اینجاست؟ مجید نیست اینجا. مجید به من یه هفته پیش اینقدر برای تو دعا کردم، من فکر کردم تو عمل قلب باز داشتی. اینقدر برای تو دعا کردم. نگو کلیت بود. گفتم مجید تا حالا سنگ کلیت داشتی؟ گفت نه. گفتم بدتر از عمل قلب باز هستش. خیلی درد داشتم این هفته، ولی خدا رو شکر که امروز سرحال هستم و میتونم صحبت بکنم با شما. واقعا خدا رو شکر میکنم برای شما که عزیزانی دارید که میتونید هم دیگه دعا کنید و فکر هم باشید. باعث امید من هستش. عیدو به شما تبریک میگم. امیدوارم سال خوبی داشته باشید. همینطور که لینیه گفت ما آدمای خوشبختی هستیم. 2 تا عید داریم. چیز اینجاست سیلوانا نیست. سیلوانا عید دیگه هم داره. آسوری. آره همون نیاده. سیلوانا 3 تا عید داره. عید نوروز، عید میلادی و عید آسوری. و اون دیگه از ما خوششانس‌تر. اوکی. من قبل از صحبتم که شروع کنم ما هم دیگه برش دعا می‌کنیم. یاد عید نوروز و سفره افسری می‌بینم اینا، ما هرچی سعی می‌کنیم که این عید رو یه طوری بتونیم نصف ایران بکنیم نمیشه. نه؟ انگار یه طوری نمیشه. من میدونم که تمام عکسایی که تو فیسبوک زدید همه‌تون یکی از اینکه خوشگل کرده بود سفره ها. من هیچ کدومش هم لایک نکردم که نگیم که اون یکی از اون یکی بهتر بود. ولی سفره همه خوشگل و خیلی قشنگ بود. من همه رو لایک کردم. آره. هیچ کدوم لایک نکردم ولی سفره همه قشنگ بود. یاد جوانی خودم افتادم که وقتی عید میشد میرفتیم عیدی میگرفتیم. شما یادتونه کوچیک بودید؟ از اول خونه کی شروع میکردیم؟ با بزرگ. ما با بزرگ نداشتیم. اول میرفتیم عمو، چون عمو کنار خونه‌مون بود. بغل خونه‌مون بود. بعد عمو میرفتیم خاله و اینها. بعد دیگه پسر خاله اینا دیگه کم رنگ میشد. دیگه پولم کم میدادن. نه اینجوری هنوز؟ اینجوری عمو اینا درواسی و فلان اینا میدادن. دیگه پسر خاله و اینا دیگه کم رنگ میشد. ها؟ تورم اومد. اوکی. من سال واقعا نو رو به شما تبریک میگم. امیدوارم سال پربرکتی داشته باشید. خواهرم مهناز به من گفتش که امروز صحبت کنم. من چند روزی تو فکر بودم که راجع به چی میتونم صحبت بکنم. بیشتر از 6 ماه هستش که من با بچهای خودم گروهی که دارم تو بایبل استادی راجع به مبحثی هست صحبت میکنیم با هم. اون مبحث هستش رشد بلوغ روحانی. رشد بلوغ روحانی. و توی 6 ماهی که داریم صحبت میکنیم هر هفته ما یه چیزی رو داریم. میخوام از شاگردای خودم سوال کنم که یادشون هست نه تمامی زندگی ما چی هست و روی چی هست؟ تمام کارهایی که انجام میدیم به خاطر چیه و چی هست؟ وحید. ببینید اگر وحید یاد گرفت همه شما امید دارید یاد گرفت. ها؟ اگه وحید یاد گرفت. اوکی؟ وحید من خیلی دوست دارم. در استرالیا اینجوری هست. کسی که دوست داری زنی باشه چیز میکنی. انگولکش میکنی ها؟ ایرانی هم اینجوریه؟ وحید من خیلی دوست دارم. اوکی. تمامی تفکر ما، فکر ما، همه چیز ما اینه که ما شبیه خداوند عیسی مسیح بشیم. صحبت من این هستش امروز که تمامی فکر و افکار ما این هستش. اونایی که تازه اومدید من میتونید دنبال کنید فیلمایی که تو یوتیوب دارید. من راجع به زندگی هدفمند یا هدف از زندگی چیست صحبت کردم که خدا ما رو برای یه چیز آفریده و این یه چیز اون هستش که ما آفریده شدیم که شبیه خداوند باشیم و خداوند آرزوی اینه ما رو آفرید که شبیه خداوند باشیم. چرا باید شبیه خداوند باشیم؟ چون که اول پیدایش 1:27 میگه پس انسان رو چیکار کرد؟ شبیه خودش آفرید. اوکی؟ خدا انسان رو شبیه خودش، مثل تمام دین‌های دیگه که انسان رو بد و خوب آفریدن نیستش. در مسیحیت میگه خدا انسان رو شبیه خودش، یعنی از لحاظ روحانی پاک، درست و خوش اخلاق و کامل آفرید. هیچ چیزی نبود در انسان. خدا انسان رو شبیه خودش، ما کامل آفریده شدیم و خدا انتظار داره که ما دوباره برگردیم به اون چیزی که آفریده شدیم. اوکی؟ که شبیه. در کتاب
کولوسیان باب 1 آیه 15 اینطور میگه چرا ما باید شبیه مسیح بشیم؟ اینطور جواب میده پولس رسول، میگه مسیح صورت و مظهر خدای نادیده است. اوکی، دوباره اینو گوش بدید. کولوسیان باب 1 آیه 15 اینطور میگه مسیح صورت و مظهر خدای نادیده است. یعنی چه؟ یعنی خدایی که من و شما نمیتونیم ببینیم در شکل مسیح اومده روی زمین. اوکی؟ مسیح صورت خدای نادیده است. ما که نمیتونیم خدا رو ببینیم، صورت خدا در عیسی مسیح اومده. خواهش میکنم اونایی که واقعا متوجه نمیشید این صحبت رو بیاین بعدا با ما صحبت کنیم، من و بعدا مصطفی، چون ما یک انسان رو خدا نکردیم. خواهش میکنم اینو متوجه بشید، بلکه خدا انسان شد اومد در میان ما. من بارها و بارها راجع به این موضوع صحبت کردم. یک کفر بزرگی هست که به ما مسیحیان میزنن، میگن که شما انسان رو خدا کردید. ما انسان رو خدا نکردیم، بلکه خدا تصمیم گرفت که ذات خودش رو به ما نشون بده و به زمین بیاد و به مسیح، به شکل مسیح ظاهر شد. ما میخوایم خدای کامل ببینیم، در عیسی مسیح میتونیم اون رو ببینیم. اوکی؟ او مظهر ذات خدای نادیده است. ما نمیتونیم خدا رو ببینیم، ولی خدا میخواستش خودش رو بیاره بگه که من مسیح رو آوردم، شما میتونید ببینید. تمامی خلقت که هستش فقط انسان هست که شبیه خدا آفریده شده. هیچ کدوم از این موجودات دیگه شبیه خدا آفریده نشده. فقط انسان هستش که شبیه خدا، چون که ما درک داریم، شعور داریم، منطق داریم و میتونیم صحبت بکنیم. تمامی موجودات این کار نمیتونن بکنن. شعور رو نداره. ما با شعور در دو قرآن میایم صحبت میکنیم، تصمیم میگیریم به کاری انجام. پس خدا ما رو آفریده برای خودش. ما شخصای روحانی هستیم، با موجوداتی هستیم که روحانی هستیم. دوم چیزی که هستش اینه که ما جاودان هستیم. حتی اگر بدنهای فانی ما که میمیرن ولی روح ما زنده هستن. اما با روح زنده به حضور خدا میریم. امروز آن را من بود در رساله بود. خواهر مناز بود. این لاغر شد چقدر شبیه تو شد. راست شبیه من شد. دماغش هم گنده شده. دماغش هم گنده نبود. خدا اشتیاق داره. من خوشحال میشم وقتی یه نفر به من میگه که بچه‌ت خیلی شبیه تو. خدا خوشحال میشه و میخواد که ما شبیه او باشیم. میدونید این آرزوی قلبیش هستش که ما شباهت به او شباهت رو در بیاریم و هر روزه این شباهت نشانگر خوشحالی و پذیرفتن خدا هستش. امروز من با لیندا صحبت نکردم، چیزایی که گفت همه چیز صحبتایی که من دارم. من میبینم که روح خدا در زندگی ما داره کار میکنه. خدا مایله که فرزندان او شبیه پدر آسمانیش بشن و پدر ما خوشحال میشه که وقتی ببینید که فرزندان شبیه میشه. این تمام هدف خدا و هدف من شما باید در زندگی باشه. شما برای همین خلق شدید. یه چیزی که باید در نظر داشته باشیم که یه سوء تفاهمی نشه اینه. شما هیچ وقت نمیتونید خدا بشید. شما فقط میتونید شبیه خدا بشید. اوکی؟ این یه چیزی هستش که من شما باید متوجه بشیم. اگر بگیم ما خدا هستیم، اون غرور ما رو برداشته و گناهی که آدم و حوا در اولین بار در باغ عدن کردن نصیب ما میشه. اوکی؟ ما نمیتونیم خدا بشیم. من سعی میکنم شبیه مایکل جکسون برقصم و حرکت‌های من لباس من باشه، ولی من خود مایکل جکسون نمیشم. اوکی؟ من میتونم شبیهش بشم. شما میتونید شبیه خدا بشید و شباهت به خدا پیدا کنید. بعد این سوء تفاهم از این داره. شما نمیتونید کامل مثل خدا بشید. و متاسفانه مذهب‌ها و روانشناسان میگن تو میتونی خدای خودت باشی. و یه چیز بزرگی هست که ما مسیحا رو بفهمیم. بزرگترین غرور و گناهی که انسان کرد اولی بود که می‌خواست شبیه خدا باشه، مثل خدا باشه. در باغ عدن شیطان بهش آدم میگه که خدا میدونه که تو این میوه رو بخوری تو شبیه اون میشی، برای همین نمیخواد بخوری. و شیطان هم میخواد به من شما اینو بگه چون میتونی تو خدای خودت باشی و غرور برات داره و این کارو بکنه. پس این سوء تفاهم باید از بین بره که ما نمیتونیم خدا باشیم، فقط میتونیم به شباهت خدا در بیاریم. متوجه هستید؟ یعنی خود خدا نمیتونیم. روح خدا در شما کار میکنه. امروز سرودای زیادی خوندیم. یه چیزی که ما باید بفهمیم و کاملا درک بکنیم اینه که روح القدس یک از شخصیت‌های خدا که هست. بارها با روی صحبت کردیم، امروز هم زیاد صحبت کردیم ازش. که روح خدا باید به ما کمک کنه که ما رو این شخصیتی که شخصیت سوم خدا هست، پدر، پسر و روح القدس، بیاد در وجود ما رو کمک بکنه که ما به شباهت برسیم. در اثر کاری که روح القدس میکنه در روز به روز به ما تجلی میده و ما رو عوض میکنه. افسوسیان باب 4 آیه 22 24 اینطور میگه
اگه دوست دارید باز بکنید. افسوسیان باب 4 آیه 22 24 اینطور میگه. افسوسیان باب 4 آیه 22 و 24 اینطور میگه: شما باید از آن زندگی که در گذشته داشتید دست بکشید و آن سرشتی رو که قبلا داشتید از خود دور سازید، زیرا آن سرشت فریبنده شهوت خود را خورده و در راه هلاکت است. و آیه 23 اینطور میگه: دل و ذهن شما باید کاملا نو شود و سرشت تازه‌ای را که در نیکی و پاکی حقیقی و به صورت خدا آفریده شده است به خود بپوشید. راجع به نو داره صحبت میکنه. سال نو ما داره دو چیز صحبت میکنه. میگه که دل و ذهن شما باید نو بشه. امروز خاله‌مون گفتیم کت تازه خریدیم برای عید. گفتم نه 2 هفته پیش این کت خریدم. ولی ما در عید که میشه لباسمون رو عوض میکنیم. ولی یه چیزی دیگه داریم که ما روش زیاد فکر نمی‌کنیم و کشور ما به این بیشتر از همه چیز احتیاج داره که دل و ذهن ما عوض بشه. دل و ذهن ما که کهنه هست عوض بشه. خونه‌مون رو رد می‌گیریم، خونه تکونی می‌کنیم، تمیز می‌کنیم، رخت خوابمون رو می‌شوریم، ولی تنها چیزی که روش فکر نمی‌کنیم دل و ذهن ما هستش که باید نو بشه و سرشته بشه تا به صورتی که خدا ما رو آفریده برسه. اگر تمامی مشکلات هایی که در زندگی های خودمون داریم و نمیتونیم حلش کنیم و میگیم دست خودمون نیست، به خاطر اینکه دل و ذهن ما عوض نشده در زندگی. متوجه هستید؟ تمامی مشکلات هایی که شما رو اذیت میکنه و داره آزارتون میده نسبت به روابطی که دارید با زنتون، با شوهرتون، با فامیلاتون، با هر کسی دارید، من نمیدونم، همه اینا به خاطر اینکه ذهن و دل شما تازه نشده. و خدا از ما میخواد که ذهن و دلمون رو تازه بکنیم. باید چیزهایی که در گذشته پوشیدیم باید بگیریم بندازیمش دور و چیزهای جدیدی رو بپوشیم و ذهنمون رو کاملا نگاه کنیم و عوض کنیم. دوستان عزیز، با قوت و توانایی خودمون ما این کار رو نمیتونیم بکنیم. من و شما هر کاری میخوایم بکنیم به جز خرابی و ویرانی هیچ کاری نیستش. اگر بخوایم با قوت خودمون انجام بدیم، اگر میخوایم شبیه خدا بشیم و از روح القدس باید قوت بگیریم و این کار انجام بدیم. من چند وقت پیش با خانواده‌ها راجع به این موضوع صحبت میکردم که این نویسنده اینطور میگفت که من و شما نمیتونیم کاری رو انجام بدیم اگر وصل نباشیم به خدای زنده. ما نمیتونیم محبت کنیم، ما نمیتونیم فداکاری کنیم، ما نمیتونیم از جهان گذشتگی بکنیم، چون که به منبع اصلی وصل نیستیم. چون که منبع اصلی وصل نیستیم، ما نمیتونیم به کسی دیگه محبت کنیم و بدیم. متوجه هستید؟ عیسی مسیح در باب 5 6 7 متی خدمت‌های زیادی می‌کرد. شفا می‌داد، معجزه‌ها، غذا می‌داد، کورا را چیز می‌کرد. و بعد از باب 7 می‌بینیم که عیسی مسیح میره بالای کوه در خلوت خودش در حضور پدر دعا می‌کنه. می‌دونید چرا؟ به خاطر اینکه از خدای پدر قوت بگیرید تا بتونید کارا رو انجام بدید. من و شما با قوت و قدرت خودمون نمیتونیم کاری رو انجام بدیم. باید به خدا وصل باشیم. به خدای پدر باید وصل باشیم. وگرنه من و تو جا میزنیم، خسته میشیم. نمیتونیم. باید به خدای پدر وصل باشیم. برای همین عیسی مسیح هر چی بهش تهمت می‌زدن، توبیخش می‌کردن، میگفتن تو شرلاتانی، تو دزدی، تو کلاهبرداری، همه اینا رو تحمل می‌کرد. به من تو اگه یک از این کلماتو بگم، ما می‌خوام یقه‌شون رو بگیریم بزنیم بکشیم. اگر خدا در ما با زندگی بکنه، با خدای اصلی وصل باشیم، تمام این چیزا رو می‌تونیم بگیم. اگر نباشیم جا می‌زنیم. برای همین هست خادمایی که مسئولایی که هستن نمیتونن خدا رو بدن. من خودم یکی از اونها بودم. من حدود 4 سال یا 5 سال بود با ایرانی هم اصلا رابطه نداشتم. به ایزابل گفتم هر ایرانی رو دیدی فرار کن. باور کن. خسته شده بود. می‌دونی چرا؟ به خاطر اینکه من از خودم داشتم می‌دادم. بعد متوجه شدم که باید از خدا بگیرم بدم. اگر من نمیتونم بدم. پس من شما باید به منبع اصلی وصل باشیم. امروز موضوع تموم میشه. اوکی. یه چیز دیگه ای که هست، ولی نمیشه که تموم شه. یه چیزی که ما به شباهت خدا با در بیان این هستش که ما نمیتونیم تقلید بکنیم. یعنی
میریم سخت‌ترین کار انتخاب میکنیم، چون ما نمیتونیم تقلید بکنیم. خدا میخواد که ما همونجوری که هستیم باشیم، ولی ما چیکار میکنیم؟ میخوام بریم روحانی باشیم، میخوام شبیه خدا باشیم، بریم تقلید بکنیم از دیگران. ما باید خدای واقعی رو بشناسیم، در اون ساکن بشیم و او بتونه زندگی ما رو عوض بکنه و این با تقلید میشه. کتاب اعمال رسولان رو باز بکنید، شخصایی بودن داشتن این تقلید انجام میدادن، چه بلایی سرشون اومد. کتاب اعمال رسولان باب 19 آیه 11 تا 19 داستان زیبایی در اینجا هستش. اعمال رسولان باب 19 آیه 11 تا 19 اینطور میگه، پسران اسکیما میگه خدا باز کردیم. اعمال رسولان باب 19 آیه 11 تا چند تا آیه میگه خدا به دست پولس معجزات بزرگی نشان میداد، به طوری که مردم دستمالها و پیشبندهایی را که به بدن پولس تماس یافته بود میبردند و بر بدن مریضها میگذاشتند و آنان را از امراض خود شفا میافتند و ارواح پلید از آنها خارج میشد. پولس این چیکار میکرد؟ اما در این زمان عده‌ای از جنگیران دورگرد یهودی در صدد برآمدند که با ذکر نام عیسی خداوند ارواح پلید را اخراج نمایند. آنان چنین میگفتند: تو را به نام عیسی که پولس بشارت میدهد قسم میدهم. و 7 نفر از پسران شخصی به نام اسکیما که یکی از سران کاهن بود این روش را به کار می‌برد. اما روح پلید پاسخ داد: من عیسی را میشناسم و درباره پولس اطلاع دارم، اما شما چه کارید؟ مردی که روح پلید داشت با چنان قدرتی به آنها حمله کرد که همه مغلوب شدند و برهنه و زخمی از آنها خانه فرار کرد. این موضوع به گوش همه ساکنان افسوس علیرغم از یهودی و غیر یهودی رسید و همه را به وحشت انداخت و نام عیسی خداوند در میان ایشان بیشتر مورد احترام قرار گرفت. دوستان عزیز، من و شما نمیتونیم ادا در بیاریم تقلید بکنیم. اگر چیزی که نداریم بهش بگیم هست. متوجه هستید؟ این بلا سر این برداره نیست که ما. اوکی؟ شما با چیزی که واقعی هست باشید. ادا در نیارید. خدا نمیخواد شما ادا در بیارید. خب، پس این یکی از بزرگترین مشکلات ما هستش که ما اگه بخوام ادا در بیاریم نمیشه. بذارید که روح القدس در زندگی‌های ما کار کنه و ما یواش یواش تبدیل بشیم. روح القدس در زندگی افراد به آرامی کار میکنه و بعضی اوقات ما خودمون اصلا نمیفهمیم که روح القدس چی داره کار در زندگی ما داره. میدونی چه نمیفهمیم؟ چون آروم آروم در زندگی ما اون خیلی آدم جنتلیه، خیلی جوانمرده، میاد یواش یواش در زندگی ما کار میکنه. وقتی ما متوجه بشیم که روح القدس در زندگی ما کار میکنه، راجع به تصمیماتی که در زندگی میگیریم، اون وقت متوجه میشیم که روح القدس در کار میکنه و مردم میتونن بفهمن که روح القدس در زندگی ما کار میکنه. تصمیماتی مثل ازدواج، تصمیم مثل کار، شغل، خدمت و خیلی چیزای دیگه تصمیمات صحیح میگیریم و میفهمیم که روح القدس در زندگی ما شروع کرده و درون ما رو داره عوض میکنه. این چیزی بیرونی نیست و تقلید نیستش. متوجه هستید؟ از درون ما داره عوض میشه و انسان ها میتونن ببینن و خودمون متوجه میشیم که خدا برای زندگی‌های ما رو عوض میکنه. ببینید، ما در گروه بایبل استادی ما گفتیم 3 چیز در مسیحیت مهمه. این 3 چیز چی هست؟ دعا، مشارکت، کتاب مقدس. اوکی، همون درست گفتید. اوکی. ما میدونیم که دعا در زندگی مسیحی خیلی خیلی مهمه که برای رشد روحانی ما. و ما میدونیم که کلام خوندن برای ما مهمه که بخونیم کلام خداوند رو بفهمیم و روح القدس در زندگی ما کار کنه. ولی سومین چیزی که ما این دست کم میگیریم راجع به مشورت است و مشارکت مسیحی که خیلی خیلی چیز مهمی هستش که ما دست کم میگیریم. من خدا رو شکر برای کلام خودش و دعا، ولی یه چیزی هست که من و شما نادیده میگیریم که ما یه مشارکتی داریم و یه مشورتی داریم که با یه شخصایی باید راجع به چیزایی رو صحبت بکنیم تا اون رشد روحانی و شبیه عیسی مسیح بشه و اونها با دید بزرگتر و بالاتر میتونن به ما کمک. خداوند همیشه اشخاص روحانی رو یک نفر بغلش گذاشت. در همه جا. الان یه دونه اسمتون براتون اسم میبرم. ابراهیم بغلش کنارش کی بود؟ لوط کنارش بود. موسی کنارش کی بود؟ هارون بود. داوود کنارش کی بود؟ جاناتان بود. اوکی؟ پولس کنارش کی بود؟ تیموتائوس بود. عیسی مسیح کنارش کی بود؟
یوحنا بود. در تمامی اشخاصی که روحانی بودن همیشه این نفر کنارشون بود و بهشون کمک میکرد. من و شما احتیاج داریم برای شبیه شدن خداوند عیسی مسیح یک نفر از بیرون زندگی ما رو بده. دعا و کلام خدا خوبه، ولی یه نفر دیگه ما رو باید بکنه. بهش انگلیسی میگم منتور یا مشاور. درست میگم؟ منتور و مشاور باید داشته باشیم که از بیرون قضیه رو دارن نگاه میکنن و به من و شما میتونه کمک بکنه تا زندگیمون رو و شباهت عیسی مسیح بتونیم متوجه بشیم و درک. و من و شما احتیاج داریم که به این مشاور و به این منتور در زندگی خودمون هفته یک بار، من نمیدونم، با کسی که روحانی هست و میدونی روحانی هست برو باهاش صحبت کن، مشورت کن. یه چیزی که خیلی دیگه به ما کمک میکنه که من خیلی به بچه‌ها نصیحت میکنم، کتاب خوندن هست. کتاب‌ها به ما کمک میکنه که ما منتور خوبی داشته باشیم، مشاور خوبی داشته باشیم. اگر مشاور با کسی نیستید برید کتاب بخونید که کتاب‌ها به شما کمک میکنه تا در تصمیماتی که در زندگی میگیرید بتونید موفق باشید. شبیه شدن به عیسی مسیح فرآیند رشد طولانی و آهسته است. بلوغ روحانی یک دفعه نمیشه دوستان عزیز. اینطوری نیست. حتی اگه ما نگاه کنید پولس رسول که شخص روحانی بود، جزء حواریون نبود، بعد یک دفعه اومد از تمامی حواریون جلو زد، ولی زندگی قبلش که نگاه میکنید جزء فریسیان بود. تمام کتاب مقدس رو میدونست و از مراحل گذشته بود. برای رشد روحانی و شبیه شدن عیسی مسیح ما باید یه سری راه‌ها رو بگذرونیم تا به اونجا برسیم. هیچ کدوم از ما اتوماتیک نمیتونیم یه دفعه شبیه خدای عیسی مسیح بشیم. باید از این مراحل بگذریم تا بتونیم به اون برسیم. مثل این میمونه که ما داریم یه کاری رو انجام میدیم و اون کار هیچ وقت تموم نمیشه. مثل این هاربا بریج رو می‌بینید، نه؟ هاربا بریجی که رنگ میکنن تموم نمیشه که. میرن تا پنج دوباره برمیگردن دوباره رنگ میکنن. دوباره میرن هاربا بریج رنگ میکنن، دوباره برمیگردن دوباره. رول قدس اینطوریه. یه چیزیه آروم آروم میخواد ما رو شبیه خداوند کنه. و این کار تمام شدنی نیست دوستان عزیز. همش در زندگی ما در حقیقت. بعد وقتی میافتیم پایین و دوباره خداوند ما رو بلند میکنه. و احتیاج به زمان داره. و بعضی وقتا تا آخر عمر طول خواهد کشید. این رشد و شبیه شدن عیسی مسیح. پولس رسول میگه نه فکر کنید من اون رو به دست آوردم، بلکه در پیام میکوشم، هر روز در پیام میکوشم، اون رو به دست نمیارم. میگه تا آخر ما هم اون رو به دست نمیارم. و شبیه شدن ما نمیتونیم بگیم که ما امروز روحانی هستیم، علامه داریم، دیگه راجع به من صحبت نکن، برای منم دعا نکن راجع به حکمت ها، چون که من اینو دارم. اوکی؟ همونجاست که خداوند میگه شو روز رو برداشت. تبدیل شدن و شبیه شدن عیسی مسیح یه مرحله پروسسی که تا آخر عمرمون ادامه داره. اما شما نمیتونید بگید ما علامه درشون. بزرگترین و من فکر می‌کنم بزرگترین سردرگمی زندگی ما این است که ما نمیتونیم درک کنیم که خدا برای ما چی داره و آج و باج موندیم و نمیفهمیم اراده خدا برای زندگی ما چی است. من فکر کنم این بزرگترین چیز است. و چیزایی که خدا برای ما آماده کرده رو نمیتونیم ببینیم، مشکلاتایی که داریم در زندگی خودمون، کار، شغل، همسر و اون جلوی چشمای ما رو گرفته. بزرگترین مشکل ما اینه که نمیذاره خدا برنامه و نقشه قشنگی دیگه برای زندگیمون داره، که اون هدفی که داره برای زندگی ما نمیتونیم این مشکلات رو اومده جلوی ما گذاشته. خدا میخواد یه دیده و یه چشم دیگه به من شما بده. دوستان عزیز، خدا میخواد دید و چشم دیگه به من شما بده و میگه که فرزندم من برای تو چیزهای قشنگ و خوبی انتخاب کردم، بیا با دیدهای من به مردم نگاه کن، به کارت نگاه کن، به همسایت نگاه کن، به شغلت نگاه کن، به خدمتت نگاه کن. و این کار آسونی نیست. و این چیز معروفی که انگلیسی استفاده میکنن What would Jesus do؟ اگر عیسی مسیح بود چیکار میکرد؟ در تمامی وجود ما که دستبندهای ما هم بیشتر من نمیدونم کتاتون میکنید What would Jesus do؟ اگر عیسی مسیح بود چیکار میکرد؟ در تمامی زندگی ما با نقش ببنده، در تمامی زندگی ما، در راه رفتن ما، در حرف زدن ما، در صحبت کردن ما باید نقش ببنده. و اون وقت هستش که خدا اون برنامه و نقشه قشنگی که برای زندگی تک تک ما داره میتونیم بفهمیم و درک بکنیم و در آرامش صبح سلامتی بسازیم.
بهتون بگم این کار آسونی نیست. همونطور که گفتم با کار کردن، با فعالیت ها، با قدرت خود من و شما نمیتونیم من و شما باید از لایه خودمون باید اون چیزهای کهنه‌ای که راجع به صحبت کردیم باید بندازیم بیرون. دوستان عزیز، تو رو خدا لباس نو نپوشید و داخلتون هنوز کثیف هست. نکنید این کار. سال نوها میاد و میره. خواهر برادرها با هم قرض کردن دوباره آشتی میکنن، دوباره با هم قرض میکنن. به خاطر اینکه ذهن و قلبشون عوض نشده، فقط لباسها عوض شده. دوستان عزیز، اوکی؟ خدا میخواد ذهن، قلب، وجود شما دیگرگون بشه و شبیه او بشید، مثل او فکر بکنید و مثل او رفتار کنید. اگر عیسی مسیح بود چیکار میکرد؟ با خواهرم، با برادرم، ما همه میدونیم. ما در خانواده خود مشکل داریم. از خودم شروع میکنیم. نمیتونیم تحمل کنیم. مشکلات‌هایی هست، چیزایی هست که همدیگه رو زخمی کرده و نمیتونیم. می‌دونید هفته‌های پیش هم با هم صحبت کردیم. بخشش می‌بینید چه؟ بخشش یعنی که شما قدم برمی‌دارید. منتظر نمی‌مونید. بخشش یعنی چی؟ یک طرفه است. بخشش هیچ وقت دو طرفه نیست. عیسی مسیح اومد بخشید، نه ایمان منتظر شما بود. باشه. او قدم اول رو برداشت. در خود رابطه‌های خوبی داشته باشید. شما باید قدم اول رو برداشت. این مثل عیسی مسیح فکر کردن و این شبیه شدن عیسی مسیحه که آرزوی قلبی من هست اینه که شما هر روزه در تمامی وجود زندگیتون رو لمس کنید و بپوشید و زندگی کنید. باور کنید. میگم اگر از این سر بگذارید این زندگی خیلی آسان. اگر از این پله بگذارید، اگر مثل مسیح فکر بکنید، اصلا نگران نیستید که کسایی پشت سر شما صحبت میکنن، حرف میزنن، چون که شما رابطه درست خوبی با خداوند خودتون دارید. به قول انگلیسی ها who cares؟ چون که شما دارید تبدیل شدید و صورت خدا رو ببینید و سعی تلاش میکنید برای آرامش و صلحی که شما برای اون هدف آفریده شدید. برای اون هدف شما آفریده شدید که خدا در زندگی شما کار بکنه و شما دوستان عزیز، شما برای دنیا نور نمایی باشید. خدا میخواد از من و شما، این افتخار نصیب من شد، خدا رو شکر کنم و میخواد نصیب شماها بشه. من ایمان دارم که شما میخواد، خدا میخواد از زندگی شما استفاده کنه برای جلال نام خودش. خدا از نادانان، خدا از ناحکیمان، نمیدونم چه میگن، از نادانان، از کسایی که در طبقه پایین دنیا هستن استفاده میکنه تا اونا رو بلند کنه برای جلال نام خودش. خداوند حکیمان رو نمیره انتخاب بکنه، خداوند گناهکاران رو. میدونی برای چی کار میکنه؟ تا اسم خودش جلال کنه. شما من میخوام امسال برای این سال نو ابزار بشید دست خدا که خدا میخواد از شما استفاده کنه چیز خوب درست کنه. خواهش میکنم و این سوروری که میخوام من دیگه بخونیم راجع به این صحبت میکنیم. میگه لبیک ای خدا من رو بفرست، از من استفاده کن. شما خدا برای یه تفکر قشنگ زیبا که خدا میخواد از شما استفاده کنه. در این سرود به ما میگه، خواهر دانید لطفاً این سرود با هم دیگه این سرود ما رو تشویق میکنه که اگر هیچ کس لبیک نمیگه ما بگیم لبیک. اگر تمام دنیا بر علیه ما هسته ولی ما به خداوند میگیم که خداوند از من استفاده کن، منو بگیر بفرست تا منظور داریم تا نیروی ظلمت را به هم بشکنم. میگه آب حیات به تشنگان رسانم، در تاریکیان درخشان باشم و نیروی ظلمتی که قدر دیگر به ظلم فرمان کنم. بنده بعدی اینا میگه لبه خدا من رو بفرست و نیروی ظلمت رو در هم بشکنم، من رو با ذرت بپوشم، چشمه کلام در دلم بپوشم. آن سوری
حرفای ما رو درس می‌کنید پدر عزیز و زندگی‌های ما رو سازی می‌کنید پدر. کلامت رو برکت بده. امروز چیزایی که شنیدیم خداوند عزیز ما رو شخصای نو بگردانید پدر عزیز تا بتونیم پدر و نقشه زندگی که برای تک تک ما داریم رو بفهمیم انجام بدیم. خدا در نام عیسی مسیح بفهم باشید. در مسیح آزادی